تبیین جهان قسمت 33 چهارمین قاعده تکامل، تطبیق یا وحدت، قاعده اساسی تکامل. بخش 8، نظری به قرآن. بخش اول، معنی اسلام، معنی تسویه، تسلیم و اسلام. سلام. خب ما تا به حال در حدودی که وقتمون اجازه میداد به اختصار مفهوم تطبیق این قاعده اساسی تکاملی رو باز کردیم در زمینهای مختلف و تفاوت‌هاش رو با پاره برداشت‌هایی که ممکن بود با اون مشتبه بشند روشن کردیم. حالا حسب المعمول میخوایم نظری هم به قرآن بندازیم، به خصوص که معنای واژه اسلام هم برامون مطرح است. تا به حال دیدیم که از نظر قرآن تمام پدیده ها و کل جهان در حرکتی شتابدار به جانبی مشخص روان هستند. یسبح لله ما فی السماوات و الارض، حرکتی که در هر قدم همراه بود با گسترش و تفصیل پدیده ها. به قول سوره یونس: ما خلق الله ذلک الا بالحق یفصل الآیات لقوم یعلمون. خدا اینها رو جز به حق خلق نکرده، واقعیت هستند و گسترش میده آیات رو برای گروهی که علم دارند. به هر حال ما در یک سیر مستمر به جانب نوآوری‌های روزافزون قرار داریم. پدیده هایی که هر کدوم از دل دیگری بیرون میان، قبلی تدریجاً نسخ و نفی میشه، پدیده های متکاملتر و متطابقتر جانشینش میشن و دیدیم که این جریان دائما در حال غلیان و جوشش هست و خدا هر روز در کار خلقتی نو هست. کل یوم هو فی شأن که قبلا دیدیم. یعنی خلق کردن پدیده ها و بیرون کشیدن جلوه های متضاد از دل هم دیگه. جریان یا پروسه از نفی در نفیه. گذشته بیرون میاد و هر پدیده هم قبلی خودش رو نسخ و نفی میکنه. به قول قرآن: یخرج الحی من المیت و یخرج المیت من الحی. خارج میکنه، بیرون میاره، بیرون میکشونه زنده رو از داخل مرده، باز مرده رو از داخل زنده و الی آخر. یا به قول حضرت علی: فلأبقرن الباطل حتی یخرج الحق من جنبه. پهلوی باطل رو میشکافم تا حق رو ازش بیرون بکشم. و این همون جریانی است که قبلا دیدیم. از میان همه پدیده ها صالحترین اونها، برترینشون، منطبقترینشون انتخاب میشن. انتخاب قانونمند البته که درش جای هیچ گونه تردید نیست. به قول سوره قصص: و ربک یخلق ما یشاء و یختار.
خدا اونچه رو که میخواد خلق میکنه و بعد از توش انتخاب میکنه. و این افعالی که در این آیات به کار رفته همه مضارع، یعنی باز هم در آینده هم استمرار خواهد داشت. خدا چه چیزها رو برمیگزینه؟ کدومها رو خدا انتخاب میکنه؟ یعنی میخواد که انتخاب بکنه. طبیعی است که بهترین ها، متکامل ترین ها، اونهایی که با ناموس آفرینش بیشتر تطابق دارند و یا به عبارتی تسویه بیشتری درشون صورت گرفته. تسویه با سین. یعنی در کارگاه آفرینش از نظر قرآن هر لحظه در پدیده ها تسویه، آراستن و پرداخته شدن و خلاصه تطابق بیشتری بایستی صورت بگیره. بعد با مشخص شدن مرزها و حدود و کمیتها و سرامتها ظرفیت تکاملشون به انتها میرسه و پدیده در سیر دیگری قرار خواهد گرفت. دیدیم مطلع سوره اعلا رو، سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوی والذی قدر فهدی. تسبیح کن، منزه بدان به نام پروردگار والاترین مقام و مرتبه‌ات، اون کسی که خلق کرد بعد تسبیح کرد. خلق میکنه مداوم و تسبیح میکنه، بعد اندازه قرار میده، قدر فهدی، بعد هدایت میکنه. برای تشریح این قسمت اجازه بدیم که به خصوص حول لغت تسویه از قول پدر طالقانی بخونم. جلد 4 کتابشون صفحه 7. موجودات جهان طبیعت پیوسته از مرتبه و صورتی به مرتبه عالی‌تر در می آیند. خلق، تسویه، تقدیر و هدایت. خلق ترکیب شکل یافته و صورتی است که در زمینه ماده مستعد پدید می آید. تسویه یکسان و هماهنگ نمودن اعضا و اجزا و قوای هر موجودی در حد خود و تنظیم حرکات، فواصل و نسبت هاست. یادتون هست اولی هم که بحث تطبیق رو شروع کردیم، رابطه ها، مناسبت ها، هماهنگی ها و اینها مورد بحثمون بود. باز از جلد 3 کتاب پدر میخونم. لغت تسویه برای نمایاندن چگونگی اطوار گذشته، صورتبندی های گذشته، حیات انسان و تطبیق پیوسته قوا و غرایز و جوارح، اندامها و محیط، از لغات و اصطلاحاتی است که علمای زیست شناسی برای رساندن این معنا به کار میبرند که رساتر و جامعتر است. از لغتی که اونها به کار میبرند به نظر ایشون جامعتر است. زیرا اصطلاحاتی که مانند انتخاب طبیعی و تطبیق با محیط اگر دو اصل درستی باشد، معنای وسیع و عمیق تسویه را نمیرساند. محرک تکاملی که در موجود زنده است و همچنین تغییر پیوسته‌ای که در محیط خارج است، موجب تغییرات و ناهماهنگی در ساختمان درونی و اعضا می‌گردد و اصل تسویه که منشأ هماهنگی و انطباق است، غرایز و اعضا و صفات را هماهنگ و منطبق می‌نماید و موجود زنده را به سوی تکامل پیش می‌برد. در این میان هر موجود زنده‌ای که قدرت تسویه‌اش متوقف شود از مسیر تکامل خارج شده و منقرض می شود و آنکه قدرت حیات و تسویه‌اش بیشتر و صفات ربوبی و کرم پروردگار در آن وافرتر باشد همی پیش می رود و قدرت مقاومتش در برابر عوامل متضاد افزوده می گردد و هرچه در مدارج حیاتی بالاتر می آید به ثبات و اعتدال یا پایداری می گراید و به آخرین حد اعتدال می رسد.
و آنگاه که با تحول ناگهانی و جهش به صورت انسانی درآید، از تصرفات محیط و عوامل آن، یعنی بندگی محیط، می‌رهد و خود متصرف در محیط و تسخیر کننده قوای طبیعت می‌شود. تحولات ناگهانی و نامسبوق در صفات و خواص افراد و فصلها در میان انواع متنوع که از آن به جهش یا موتاسیون تعبیر می‌کنند، اکنون مورد نظر یا پذیرش علمای زیستشناسی میباشد و برای اثبات آن آثار و شواهد بسیاری در تحولات صفات انواع یافتند. با نظریه جهش، آنگونه پیوستگی انواع که در آغاز پیدایش نظریه تکامل انواع تصور میشد رد شده است. بعضی از اشکالات تکامل پیوسته که مهمتر از همه همان فواصل انواع می باشد از میان رفته است. منظور همون حلقه مفقوده است که بین انواع مثلا دنبالش میگشتن قبل از اینکه اصل جهش کشف بشه. دنبال حلقه مفقوده میگشتن، در حالی که وقتی به جهش معتقد باشین حلقه مفقوده وجود نداره. اینجا دیگه خودش خالی هست. مشهودترین تحول ناگهانی جهش در فاصله میان ترکیبات غیر عالی و ترکیبات حیاتی، آنگاه در میان غرایز حیوانی و قوای انسانی و عقل می باشد، موقع ایجاد حیات و موقع ایجاد انسان. نخستین جهش بروز حیات در ترکیبات غیر عالی بوده است که پس از آن موجود زنده از جهت تسخیر قوا و تغذیه و نمو و تولید و سمتیابی و تنظیم ساختمان که بحث کردیم قبلا، یک سره از دیگر پدیده ها جدا شده و طریق تکامل پیش گرفته است. پس از آن جهش اولی و در فواصل تکامل انواع جهش های پیش آمده تا به سرحد عالی اعتدال قوا و استعدادها و غرایز و عواطف و اعضاء رسیده است. آخرین جهش به سوی عقل و اختیار بوده است که در اصطلاح قرآن خلق دیگر و نفخه روح وابسته به مبدأ حیات می باشد. پس از این تکامل به اختیار و تصرف و تدبیر عقل در آمده و از محکومیت عوامل طبیعت جسته و حاکم بر قوای آن گردیده است. خب این توضیحات پدر طالقانی بود. حالا باز هم ما میریم به معنای کلمات تسلیم و اسلام در فرهنگ قرآن. اگر این درسته که قرآن حرکت همه پدیده ها رو در جهت تطابق و هماهنگی هرچه بیشتر و یا تسلیم به نظام آفرینش قلمداد میکنه، خب این تسلیم نه به معنای تسلیم رایج تو فارسی تسلیم طلبی، به اون معنا نه. این تسلیم که دقیق ترش همون تطبیق هست، هر روز کیفیت نوعی به خودش میگیره، از تطابق جبری پدیده های بی حیات تا ذی حیات تا تطابق آگاهانه و اختیاری انسان. به این حساب از دید قرآن هر کسی بایستی تن بده، تسلیم بشه، ولی به قانون آفرینش، به قوانین تکامل. باز تأکید میکنم، نه اون تسلیم انحطاط آور متداول در صحبت‌های معمولی ما، نه، همون تطابق انقلابی و ستم ستیز و جبر شکن. چرا؟ برای اینکه به قول قرآن لهو، به سمت او، اسلم من فی السماوات و الارض، هر آنچه که در آسمان ها و زمین هست به سمت او سر سپردند، تسلیم شدند، طوعا و کرها، خواه نخواه، بخوان یا نخوان، و الیه یرجعون، و به جانب او، به سمت او هست که باز میگردند. آیه 83 سوره آل عمران است. یعنی از جماد و حیات و
انسان گرفته تا عالی‌ترین محصولات تکامل اجتماعی، یعنی آگاهی، اعتقادات، سیستم‌های فکری و امثال هم، هر گونه عدم تطابق با این مسیری که 10 میلیارد سالش رو ما به اختصار بهش اشاره کردیم، هر گونه عدم تطابق با این، هر گونه سرناسپردن، هر گونه طغیان علیه اون مرادف خواهد بود با عقب موندن از عرابه پرشتاب تکامل، مرادف خواهد بود با دور موندن از بقا، مرادف خواهد بود با زوال و با انهدام. اینجاست که معنی کلمه اسلام روشن میشه، یعنی نفس انطباق و یگانگی با همون مسیر دائمی خدشه ناپذیر تکامل. و درست در همین نقطه هم هست که قرآن در جواب بافته های ذهنی اون کسانی که بهش تقسیم میکنند همینطوری منطق تکاملی، منطق واقع گرای اسلامی رو پیش میکشه. ملاحظه کنیم برقصدی باید سوره بقره آیه 111 و قالوا لن يدخل الجنه الا من كان هودا او نصارا. گفتند وارد بهشت نمیشه هیچکی الا این که یا یهودی باشه یا نصارا. عجب، چه شرطای ساده‌ای برای به بهشت رفتن. تلک امانیهم، این خواستای ذهنی است، آرزوهای فریبنده است، نه واقعیت. قل هاتوا برهانکم ان کنتم صادقین، اگه درست میگین دلیل، برهان، استدلال. چرا؟ حالا خود قرآن اونو که نفی کرد جواب میده. بلا، آری. من اسلم وجهه لله، کسی که تسلیم بکنه، سر بسپاره، وجهه لله، روش رو به جانب خدا. کسی که به این خط، به این راه تسلیم بشه، همین راهی که اومدیم و باید بریم تو نکرهن. کسی که روی بگردانه، سمبول اینه که حرکت بکنه، چون وقتی رومون به چیزی هست یعنی به اون سمت میریم. بلا، من اسلم وجهه لله و هو محسن، و نیکوکار باشه تو این مسیر، فلهو اجره عند ربه، پس اون مزد داره، پاداش داره در نزد خدا. طبیعتا در راه، پس به هدف نزدیک میشه. ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون، و نه ترسی هست و نه اندوهی برای اونهایی که در راه باشند. باز به همین ترتیب چند آیه اون طرفتر، آیه 130 و من یرغب عن ملت ابراهیم، و چه کسی است که از آیین و راه و کیش ابراهیم روی بگردانه، الا من سفه نفسه، کسی که این کارو بکنه خودش رو به خطا، به گمراهی خواهد انداخت. ملت ابراهیم چیه؟ حالا بعد توضیح میده. ولقد اصطفیناه فی الدنیا و انه فی الاخره لمن الصالحین، و این رو ما انتخاب کردیم، ابراهیم رو برگزیدیم. لابد خصوصیاتی داشته که انتخاب شده. این انتخاب هم خارج از قانونمندی عمومی انتخاب اصلح نبوده. اذ قال له ربه اسلم، وقتی خدا بهش گفت تسلیم بشو، که دیگه ما میگیم تطبیق، به جای تسلیم منطبق بشو، بیا توی خط بیا. قال اسلمت لرب العالمین، گفت تطبیق یافتم و میابم با تکامل بخش جهانها و جهانیان، با پروردگار جهانی. این حقیقت عمومی تسلیم یا همون تطبیق رو در ترجمه همین قال اسلمت لرب العالمین از پرتو قرآن که در طالقانی صفحه 313 میخونم.
قرار شد ملت ابراهیم رو توضیح بدیم دیگه، آیین ابراهیم رو. بنابراین ملت ابراهیم و گزیدگی او از همان تسلیم به ربوبیت خاص و عام آغاز گردید. ربوبیت و تکامل یابندگی عام در مسیر تکامل خاصش که با همین آیین توحیدی مشخص میشه آغاز گردید، مانند گوهری که به دست تربیت سازنده تسلیم می شود و از آلودگی ها می رهد و شفاف و تابان می گردد. ماده نفتی که تصفیه شود، نور و حرارت از آن می خیزد، هر یک از مواد پراکنده بیجان و بیرونق و حرکت. همین که تسلیم قوای حیاتی نباتی و حیوانی گردید، مصفا می شود و بالا می آید و شایستگی هر مقام برتری را می یابد. پس دقیقاً روشنه که تسلیمی است که ابراهیم تحویل خواهد داد، یعنی بت‌شکن. باز اجازه بدین از یک سوره دیگه میخونم، سوره لقمان آیه 22. و من یسلم وجهه الی الله و هو محسن، کسی که تسلیم بکنه وجهش رو، روش رو روی بگردانه، خلاصه تطبیق پیدا بکنه به جانب و به سمت و در جهت خدا و نیکی پیشه کنه، فقد استمسک بالعروة الوثقی، پس تمسک جسته، چنگ زده به یک ریسمان بسیار استوار و محکم و پایدار. کدوم ریسمانی؟ ریسمان لاینقطع و الی الله عاقبة الامور، و به سمت خداست عاقبت همه اشیاء و امور. پس این چنین تسلیمی است. به این ترتیب برای ما روشن میشه که چرا در این آیه 19 سوره آل عمران میگه که ان الدین عند الله الاسلام، همانا دین، راه و روش، راه و رسم زندگی در نزد خدا اسلام. چرا اسلامه؟ به دلیلی که قبلا توضیح دادیم. و بعدش هم میگه که فإن حاجوک فقل اسلمت وجهی لله، اگرم باید به محاجه نشستن، به جدل نشستن و به مشاجره و دیدی از پسشون بر نمیای، بگو راه خودم رو خواهم رفت، اسلمت و اسلام میارم، تطبیق میکنم، روم رو به جانب خودم. خب اگر دین فقط اسلامه و معنی اسلام رو هم گفتیم، پس قرآن چطوری جواب میده به ادیان دیگه؟ الان میبینیم آیه 67 آل عمران. ما کان ابراهیم یهودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما و ما کان من المشرکین. ابراهیم که نه به اون معنایی که مدعیش بودند یهودی بود و نه نصرانی، پس چه بود؟ حنیف بود، راسترو بود، مستقیم، یکتاپرست بود، مسلم بود، تسلیم شونده بود و مشرک نبود. قبلا مفهوم شرک رو گفتیم. و به همین دلیل راه که همونه، عوض نشده، ریسمان هم که عوض نشده. در اون آیه بعدی 84 لا نفرق بین احد منهم و نحن له مسلمون، اسامی انبیا رو میخونه، ابراهیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب، موسی، عیسی الی آخر. هیچ تفاوتی بین اینها نبود، همشون مسلم بودند. و باز هم مسلم بودن یعنی چی؟ یعنی همون ملت ابیکم ابراهیم، آیین و راه و رسم پدرتون ابراهیم، پدر عقیدتیتون ابراهیم، هو سماکم المسلمین، اون شما رو نابید مسلمین. من قبل، از پیش. و این یک نامگذاری سوری نبود،
در جهت همون راهی بود که آمده بودیم یا آورده شده بودیم. لیکون الرسول شهیدا علیکم، و در همین جهت ملت ابراهیم هست که پدر طالقانی هم توضیح داد، تا رسول و پیامبر شهید و شاخص و گواهی باشه بر شما، و تکونوا شهداء علی الناس، و شما هم شاخص باشین برای سایرین. از این راه برید. به همین دلیل باز میبینیم در جای دیگه قرآن سوره فصلت آیه 33 سوال میکنه و من احسن قولا ممن دعا الی الله و عمل صالحا و قال اننی، تبیینش رو از جهان گفت و توضیحات کافی رو داد. بعد سوال میکنه کدوم قول، کدوم گفتار، کدوم تبیین بهتر از اون نیست که بخوانیم، بگرویم به اون سمتی که خدا هست و عمل صالحا و عمل شایستش رو بکنیم. و قال اننی من المسلمین، و گفت همانو که من هستم از تطبیق یابندگان، اسلام آورندگان و مسلمین به این راه. حتی میبینیم در آیه که سوره احزاب هست که تأکید میکنه روی سلام و درود فرستادن برای پیامبر، تأکیدش باز روی تسلیمه، نه درود همینطوری. ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما. درود بفرستید و سلام چه نوعش؟ از نوع تسلیم، از نوع تطبیق با پیامبر، از نوع درود فرستادنی به منظور و یا در زمینه آداپته شدن، تطبیق یافتن و همراهی با پیامبر. آیا همه صلوات ها و درود ها به پیامبر از این نوع هستند؟ یا همونطور که در آیات قبل دیدیم آرزوهای فریبنده‌ای هستند به دلیل اینکه با سمتی که پیامبر اکرم رفت تطابق ندارند. پس این ایدئولوژی تطبیق یا تسلیم نه دیگه یک چیز مجازی، چیزیست که داره میجوشه از متن واقعیتی که با تمام طول و تفصیل بهش اشاره کردیم. و همین باید باشه که قدرت حل مسائل رو داشته باشه. یعنی بر اساس چنین جهان بینی خواهیم توانست همه مشکلاتی رو که در راه باش مواجه میشیم با اتخاذ شیوه های مناسب حل بکنیم. در هر مقطع تاریخی بالاخره شیوه های تطبیق انقلابی و اسلامیش پیدا خواهند شد و پیش ببریم جامعه رو به سمت تسلیم اسلام و تطابق هرچه بیشتر، یعنی نفی استثمار، یعنی امحاء طبقات. بنابراین با اسلام و با تسلیم ما نمیخوایم به توده ها، هیچ وقت هم اینطور نبوده، افیون تزریق بکنیم، هرگز. نمیخوایم تسلیم تحقیرآمیز رو ازش صحبت بکنیم، هرگز. به همین دلیل باز خود قرآن میپرسه افغیر دین الله یبغون، آیا جز همین راه که راه خداست، دین خداست، چیزی میجوییم؟ و له اسلم من فی السماوات والارض. همه چیزها در همین خط هستند، همه چیزها در آسمان ها و زمین به همین سمت هستند. یعنی آیا چیزی جز نظام و سنت تکاملی رو دنبالش میگردیم و بهش گردن میگذاریم؟ مگر غیر از اینه که همه چیز مجبورند خودشون رو با اون تطبیق بدن؟ پس از این قرار وقتی که صحبت از اسلام میکنیم منظور تسلیم و تطبیق هرچه بیشتر با نظام آفرینش و بر این اساس کدام انقلابی آزادی است که به این راه گردن نگذاره. میدونیم که اسلام از باب افعال دیگه، یعنی تطبیق دادن، یا اگر لغت غلطی رو حالا چون لازمه به کار ببریم تطبیقانیدن، تطبیق دادن. تطبیق دادن چی؟ تطبیق یافتن با چی؟ با اساس خلقت، با ناموس هستی. اگه نبود که تو مقدمات صحبتمون از ایدئولوژی دنبال این میگشتیم که باید جهان رو بشناسیم و خودمون رو با این تطبیق بدیم، و این همون تطبیقی است که
در بردارنده کمال هدایت خوشبختی است در رستگاری. دیگه اینجا وقتی که به رستگاری می‌رسیم نه یک اسطوره است و نه یک فریب، یک واقعیت محضه. به همین دلیل خود قرآن میگه که فاقم وجهک للدین حنیفا فطرة الله التي فطر الناس علیها. پس روت رو بگردون به جانب اون دینی که واقع گرایی رو ببینیم. فطرت ناموس خود آفرینشه و ناموس خود این مردم بر این اساس در همون روال آفریده شدن. کدوم مسیر؟ مگه نبود ما تو بحث‌های اولیمون دنبال اون حرکت محوری جهان میگشتیم که خودونو باش تطبیق بدیم، مثل اون مثال قطار؟ خیلی خوب، حالا قرآن جواب میده فان اسلموا فقد اهتدوا. اگر در همین مسیر رفتیم، تطبیق پیدا کردیم، که رستگار شدیم، که راه یافتیم. و ان تولوا فانما علیک البلاغ. اگرم پشت کردن، خیلی خوب، تو که پیغمبر هستی فقط تو ابلاغش با توئه، گفتنش بهشون، چون مکانیزم تطابقی، مکانیزم تکاملی کار خودش رو خواهد کرد. طرد خواهد کرد، لعنت خواهد کرد، یعنی پرت خواهد کرد، نفرین خواهد کرد. از این آیه ضمناً اینم برمیاد که همونطور که قبلا گفتیم در مورد انسان که میگه فقط با تو گفتنه، اگر بیان خیلی خوب راه یافتن و الا جزاش به خودشون خواهد رسید، که تطبیق انسان تطبیقی است آگاهانه و ارادی. یعنی میتونه تطبیق بده و میتونه نده، به سنن آفرینش پشت بکنه، که البته در این صورت لعنت خواهد شد و این لعنت دیگه یک دشنام نیست، یک واقعیت محضه. لعنت یعنی نفرین. نفرین مخفف نیافرین، یعنی آفرینشش رو نفی میشه، دیگه استمرار نخواهد داشت، دیگه بقا نخواهد داشت. خب این تطبیق همونطور که میدونیم از دیدگاه قرآن از نسبی ترین صور، از پایین ترین درجات شروع میشه، میکشه الی ربک منتهاها، به ملاقات با خدا. در همین جریان هست که انسان سیمای حیوانیش رو روز به روز از دست میده و سیمای خدایی پیدا میکنه. مدلی که در پیش رو داریم و به همین دلیل میگه به اون سمت رو بگردان تا هرچی به اون شبیه تر بشیم. راستی که سرنوشت فرزند انسان چقدر متعالی است. به همین دلیل که در یک راهنمود اسلامی اینطور میبینیم که به اخلاق خدا متخلق بشید، به اخلاق الله، اخلاقهای خدایی پیدا کنید، منشها، کردارها و طرز عملهای خدایی پیدا بکنید، به خلق و خوی خدایی نزدیک بشین، به مدلی که بایست مثل اون بشین، یعنی مدل کمال مطلق، یگانگی مطلق، مدل جستن رستگاری از هر نوع قید و بند، محدودیت. این اون انسان متعالی است که در چارچوب اسلام متحقق هست و خواهد شد، ابراهیم گونه. اونهایی که بایستی بگن انی وجهت وجهی، روم رو گردوندم، حرکتم رو تنظیم کردم، للذی، به سمت کسی که فطر السماوات و الارض. ببینید از اول نیامد یک چیز رو بگذاره، اینطوری ایدئولوژیش رو پیدا کرد. من رو میگردانم به جانب اون کسی که بنا نهاد، به جانب فطرت و به جانب سرشت همین آسمان ها و زمین، دنیای عینی. و از اینجا نسبت به این ناموس، نسبت به این سرشت، حنیف، راستروم، کجرو نیستم، مسلم هستم، حنیفا مسلمن و ما انا من المشرکین، منحرف نیستم، دوگانه پرست نیستم، به این جهت حرکت خواهم کرد. و در همین مدارج عالی از تکامل هست که انسان والا با اشراف بر قانونمندی های مسیر از هر گونه وابستگی غیر تطابقی میرهه، با مال و جانش به جهاد برمیخیزه و این مظهر همون ایمان هست، به سمتی که تجلیش امروز برای ما صحنه نبرد اجتماعی است. آزمایش صداقت و حقانیتمون رو در اینجا پس میدیم. مفاهیم چقدر زنده، سرشار، غنی و ژرفند.
حتی اسم مکتب میبینید این نیست که ما مثلا بگیم به نام یک فرد بنامیم مکتبمون رو، در آوردیم از توی بررسی خود دنیای عینی و شد اسلام، پذیرش اون، تطبیق با اون. یعنی آیینمون رو نه منتسب به یک فرد، منتسب به تمام مسیر و فطرت آسمان ها و زمین کردیم. پس اسلام یعنی تطبیق دادن خود، تسلیم کردن و سرسپردن به نظام آفرینش. چقدر توی آیت الکرسی واضح این مطلب بیان شده اگر خونده باشین. و من یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله. کفر به طاغوت و طغیانگری و همه اشکال استبدادی و استعماری و استثماری هستند که مقدمه ایمان به خداند. اول باید از کفر در آمد تا ایمان پیدا کرد. و من یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقی. ریسمان محکم. پس چنگ زده، ایمان آورده به خدا و چنگ زده به ریسمان محکم. این ریسمان محکم ما چند لحظه پیش هم دیدیم که کدوم بود، کدوم مسیر بود؟ مسیر تسلیم. چنینه پیدا کردن ریسمان‌های واقعی، نه مجازی و سوری و چنگ زدن بهش و رستگاری و رهیدن از سقوط و گریز و کوچ کردن از قعر چاه‌های ضد تکاملی. بنابراین هرگز نبایستی برای ما اسلام و تسلیم با مفهوم رایج تسلیم طلبی در زبان فارسی مشتبه بشه. خیر، از اساس متعارضند. یکی تن دادن به طاغوت و دیگری شوریدن علیهش. یکی عافیت جویی و کناره‌گزینی و حفظ جان، دیگری جانبازی و جان نثاری است. یکی بیاری است، بیکارگی است، یکی قتال، رزمندگی، فدیه کردن تمام هستی خود در جهت کمال. این دلیلش از خود قرآن. ان الله اشتری من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنه. خدا باز خرید کرد اونایی که بهش اسلام میارن، تسلیم میشن، اونایی که بهش میگروند، جانها و مالهاشون رو باز خرید کرد، به جاش بهشت بهشون داد. خب چیکار میکنن؟ چطوری باز خرید کرد؟ یقاتلون فی سبیل الله فیقتلون و یقتلون. مبارزه میکنند، قتال میکنند در راه خدا، میکشند و کشته میشوند، ولی به دست میارند همون چیز رو که وعده کرد. وعدن علیه حق. تعهدی است که خدا پذیرفته که حق و بایستی ادا بکنه. فی التورات و الانجیل و القرآن. چه در تورات، چه در انجیل، چه در قرآن. سلسله و مسیر واحدی آخر. و من اوفا به عهده من الله. چه کسی به عهد خودش پایدارتر از خدا؟ این عهد مگر نیامده تا به حال تو این 10 میلیارد سال؟ فاستبشروا. پس بشارت باد شما رو به بیعکم الذی بایعتم به این بدبستونی که کردین. و ذالک هو الفوز العظیم. و این اون رستگاری عظیمه. رستگاری اینجا هم یک رویا نیست، یک واقعیت. از کجا در آمد؟ از توی مبارزه با کفر، با طاغوت، با ضد خلق. پس در دیدگاه قرآن مکانیزم حصول تسلیم برای انسان صحنه فعال مبارزات اجتماعی است. آیا میشه در این صورت گفت که چنین انبیایی برای ما افیون ارمغان آوردند؟ آیا چنین ایده‌ای واقع بینانه است؟ به همین ترتیب به اینجا که رسیدیم اجازه بدیم از یک رمز بسیار پرمعنای دیگه فرهنگ اسلامی صحبت بکنیم. همین کلمه سلام. در هیچ مذهب یا مکتب دیگری نیست. ما وقتی به هم میرسیم میگیم سلام. این رمز اسلام، یعنی رسیدن به
عمق شناختی از گرایش اساسی جهان، میل به وحدت، صفا، صلح، آشتی، فقدان تضاد، اصالت دادن به وحدت، در بحبوحه‌ای از تضادها یک جهان معنا، انطباق و وحدت تکاملی. یعنی در این بینش اصالت با سلامه، سمت سلامه. ما تضاد رو قبول داریم به عنوان یک موحد، ولی اصالت با تضاد نیست. شنیده باشین بسیاری سعی میکنند که نشون بدن که اساس تفکر ما تضاده. اگر اساس تفکر ما تضاد باشه جبران ماتریالیست هستیم. اساس اندیشمون، هویت جهان بینانمون. بس این نیست. بگذار هرچه میخواند عوام الناس رو بفریبن. اصلا بحث این نیست. بحث اینجا اینه که به رغم تضادها که هستند، وجود دارند و میبینیم همه کشاکشا، اصالت یعنی سمت یا جهت سمت وحدته، سمت آشتی است. آشتی که حتی نهایتش توحید در این جهان هم میسر نیست. یک فاز دیگه تکاملی میخواد تا آنتروپیک نباشه، همچنان که قبلا صحبت کردیم. این چنینی که خدا خودش میخونه والله یدعو الی دار السلام. خدا سرانجام به کدوم قسمت میطلبه؟ جذب میکنه، میخوانه به وادی سلام. و درست ما در هر برخورد معمولی وقتی به هم سلام میدیم یعنی نهایت رو یادآوری میکنیم، فلسفه رو. به همین دلیل هم هست که وقتی قرآن از مراحل بعدی تکاملی صحبت میکنه، همونطور که دیدیم تکامل زیستی، نمیدونم معدنی و اجتماعی و امثالهم، در اون دوره بعدی تکامل، در دوره‌ای که مرگ به این معنا نیست، زندگی است و جوانی و تراوت و شادابی، کهولت نیست، دوران جدیدی، همچنان که در دورانهای قدیم دورانهای بعدی رو نمیتونستیم حدس بزنیم، اونجا میگه که خالدین فیها، در اون جاودانند. مرگ به این معنا نیست. به اذن ربهم تحیتهم فیها سلام. تحیت گفتن زنده باشی و زنده بادهای معمولی ما گفتن که دلیلش اینه که از مرگ میهراسیم، که به هم میگیم زنده باشی یا زنده باد فلانی، از مرگ میهراسیم. اونجا چنین چیزی نیست. تضاد زندگی که مرگه وجود نداره. در اینجا زنده باشی ها گفتن سلامه، شعار سلامه. در چنان دنیایی و به همین دلیله که این شعار اسلامی برای ما معناش باز یک تطبیق از پیش با چنان جهانی است. یادآوری تمام فلسفه است که بهش معتقدیم فقط در یک کلمه: